سالها پیش مردی ناشناس از فروپاشی چندین رهبر و حکومت توی خاورمیانه خبر داده بود. امروز دوباره نامش بر سر زبونا افتاده. اون میگه ایران و اسرائیل به آستانه جنگی بزرگ نزدیک میشن. جنگی که سرنوشت ایرانو برای همیشه تغییر خواهد داد. ولی سوال اینجاست، آیا این فقط یه پیشگوییه یا نشانه آشکار از آینده‌ای که خیلی دور نیست؟ قبل از شروع این ویدیو لطفاً کانال رمز و راز تاریخ رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اون رو فعال کن. توی فضای مجازی ویدیوهایی از آلان مصطفی دست به دست میشه. مردی لبنانی که خودشو پیشگو نامیده. اون ادعا میکنه بیش از 90% پیشبینیاش تا امروز به واقعیت بدل شده. یکی از مهمترین اونا خبر از محاکمه سران جمهوری اسلامی ایران بود. مصطفی تنها به یه موضوع بسنده نکرد. اون سال گذشته هشدار داده بود که نبردی تازه و سنگین علیه ایران آغاز خواهد شد. امروز با لحنی مطمئن‌تر و صدایی قاطع‌تر اعلام میکنه 10 روز دشوار و طوفانی در پیشه. اون دقیق‌تر توضیح میده که از امروز تا 8 ماه جاری موجی از انفجارهای سنگین تهران و چندین استان دیگر کشور رو به لرزه در میاره. اون اضافه میکنه که نه تنها زیرساخت‌ها هدف قرار خواهند گرفت، بلکه چهره‌های سرشناس سیاسی و نظامی نیز توی لیست ترورها قرار دارند. بغداد و بخشای گسترده‌ای از عراق نیز به گفته اون توی شعله‌های جنگ و ویرانی غرق خواهند شد. با این حال مصطفی روایت خودش رو تنها به سیاهی محدود نمی‌کنه. اون مدعیه بعد از پشت سر گذاشتن این روزای پرآشوب، فرصتی تازه برای گشودن دریچه‌ای نو به سوی آینده پدید میاد. مذاکرات غیر مستقیم میان ایران و اسرائیل و حتی گفتگوهای میان ایران و ایالات متحده. برای درک بهتر ادعاهای اون باید به شرایط کنونی ایران نگاهی انداخت. کشوری که زیر بار مشکلات اقتصادی، تحریم‌های بین‌المللی و اعتراضات گسترده، روزای سختی رو تجربه میکنه. بسیاری از تحلیلگران معتقدند که حتی اگه درگیری نظامی رخ بده، احتمالاً اسرائیل به چند حمله محدود برای مختل کردن روند برنامه هسته‌ای ایران بسنده خواهد کرد. اما آلان مصطفی نگاه دیگه‌ای داره. اون بر این باوره که شرایط اجتماعی و سیاسی به مرحله‌ای رسیده که حضور پررنگ مردم توی خیابونا نظم موجود رو به لرزه در میاره و رهبران کشور رو به میز محاکمه خواهد کشوند. هرچند نمیشه با یقین به این پیشگویی‌ها اعتماد کرد، اما نادیده گرفتنشون هم ساده نیست. مصطفی میگه با تمرینای طولانی تونسته پرده‌ای از آینده کنار بزنه. اون بارها هشدار داده بود که در اواخر بهار ایران شاهد جنگی خواهد شد. جنگی که پایتخت را برای 10 روز در بحران فرو میبره. اون حتی از ترور شخصیت‌های بانفوذ خبر داده بود. در مورد اسرائیل و فلسطین هم گفته بود نبردشون به پایان نزدیک میشه، ولی در مورد ایران حمله ناگهانی اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای رو مهمترین رویداد پیش رو میدونه. مصطفی مدعیه که این حملات پایان ماجرا نخواهد بود. او میگه مذاکرات هسته‌ای میان تهران و واشنگتن ابتدا در مسیری مثبت قرار خواهد گرفت، اما اسرائیل با فشار و اقدام نظامی مانع ادامه اون میشه. در نگاه اون این روند باعث کاهش نفوذ و قدرت شیعیان در منطقه خواهد شد. تغییری ژئوپلیتیکی که به زعم اون نمیتوان نادیده گرفت. در این حال هشدار میده که خود اسرائیل هم بهای سنگینی برای این اقدامات خواهد پرداخت. بهایی که به شکل خسارت‌های سنگین و ضربات غیرمنتظره نمود پیدا میکنه. مصطفی میگه تأسیسات هسته‌ای ایران به طور کامل از بین نخواهد رفت. ایران مراکز مخفی داشته که سالها پنهان مونده، هرچند آمریکا و اسرائیل از اونو مطلع بودن. اون همچنین از تغییرات بزرگ توی ساختار سیاسی ایران خبر میده. استعفاها و انتصابای تازه که چهره حکومت رو دگرگون خواهد کرد. جالب اینجاست که روایت اون فقط به سیاهی ختم نمیشه. اون توی چشم انداز خودش آینده ایرانو مملو از پیشرفت، رونق اقتصادی و ثروت میبینه. به گفته اون این تحول بیشتر از مسیر توسعه صنعت گردشگری و جذب گسترده توریستا رخ میده.
با این حال هشدار میده که در همین مسیر یکی از رهبران مذهبی قدرتمند ترور خواهد شد و فردی تازه نفس جای اونو میگیره. بزرگترین دلیل شهرت این مرد پیشبینی ترور حسن نصرالله بود. اون بارها هشدار داده بود که رهبر ایران امنیتی نداره و شورش‌های مردمی به حسب علی خامنه‌ای منجر خواهد شد. مصطفی حتی گفته توی سال 2026 دست کم 5 رئیس جمهور جهان با کودتای رسوایی برکنار میشن، از جمله زلنسکی که یا کشته خواهد شد یا داوطلبانه کنار میره. اون میگه قدرت حماس کاهش پیدا میکنه و شرایط به جایی میرسه که اسرائیل به سلاح هسته‌ای متوسل میشه. گروگانها کشته میشن و نتانیاهو نیز از قدرت کنار گذاشته میشه. جانشین اون نسبت به ایران و خاورمیانه بسیار سختگیرتر خواهد بود. پیشبینی‌های مصطفی محدود به سیاست و جنگ نیست. مصطفی هشدار داده که بیماری شبیه کرونا دوباره در جهان شیوع پیدا خواهد کرد. بیماری‌ای که اروپا و آمریکا را یه بار دیگه به سمت قرنطینه‌های سختگیرانه سوق میده. در کنار این، اون تغییر مسیر سیاسی ایران و سوریه رو تا پایان سال 2025 قطعی میدونه و درباره رهبر کنونی ایران چنین میگه: اون حال خوشی نداره، روز و شب و با ترس از مرگ سپری میکنه و آرامش روحی و جسمیش به شدت از دست رفته. عده‌ای این سخن‌ها را صرفاً اغرارآمیز و بی اساس میدونن و اون رو توی ردیف خرافات قرار میدن، اما هواداران پرشمار مصطفی مطمئنن که وقایع پیشگویی شده دیر یا زود رخ میده. این دوگانگی میان باور و انکار دلیل اصلی جذابیت روایت‌های اوست. روایتی که میلیون‌ها نفر در سراسر جهان رو درگیر خودش کرده. برای حمایت از ما حتما این ویدیو رو لایک کن، نظر خودت رو توی کامنت ها بنویس و اگه هنوزم عضو کانال ما نشدی کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اونو بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای جدید رو میبینی.